هر روز با امید از خواب بیدار میشم، با این امید که امروز قرار چیز جدیدی تو زندگیم شروع بشه. نه لزوما یه اتفاق بزرگ، شاید فقط یه فکر تازه، یه حس آروم و یه انگیزه کوچیک. زندگی همینه دیگه، یه سری لحظه ساده که اگه بهشون دقت کنی معنی پیدا میکنن. گاهی با خودم میگم شاید همین کارهای تکراری هر روز باشه، ولی چیزی که باعث میشه که فرق کنه اون احساسی که هر روز باهاش کاراتو پیش میبری و به زندگی معنا میدی. و اگه باهاش انجامش بدی، درست کردن تغذیه بچت که شده روتین زندگی برات و صبح بلند شدن، آماده کردنش و راهی کردن مدرسهش، همونم حس خوبی داره برات. وقتی که درو میبندم و دیگه فکر میکنم که فقط خودم، اما خودم میگم که دیگه این زمان مال خودمه. یهو یادم میفته که 1000 تا کار مونده، ظرفا، لباسا، کارهای خونه و اون هدفایی که همیشه ته ذهنم هستن. نوشتن، یاد گرفتن، ساختن، نمیدونم از کجا شروع کنم. انگار هر روز یه نسخه تکراری از دیروزه، ولی یه چیزی درونم نمیذاره ول کنم، حتی اگه خستم، حتی اگر هیچ چیزی طبق برنامه پیش نمیره. پس به فکرام گوش میکنم، به دلم، به اون چیزی که همیشه عقبش مینداختم. طراحی برام فقط کشیدن نیست، یه جور حرف زدنه. با خطی هام حرف میزنم، با طرحام فکر میکنم، با هر چیزی که میکشم یه تیکه از ذهنم رو بیرون میذارم. دارم یه دامن طراحی میکنم. این دامن یه دامن معمولی نیست، یه تابلوی هندسیه از دوختای نامنظم و منظم و پشم شیشه‌ای که گرما رو تو خودش پنهون کرده. یادش بخیر. یه روزی اینا رو من طراحی کرده بودم و گذاشته بودم توی پیج و می‌فروختمشون. طراحی خودم بود دیگه، بلش کردم کارو، حالا به دلایل خیلی زیادی داشت. هیچ وقت نیومدم دلیلشو بگم توی این کانال یا تو پیجم. من چند تا اینا رو موجود دارم، اگر که دوست داشتید میتونید سفارش بدید. همون فقط موجودیامو، یعنی چیز اضافه تر سفارش نمیگیرم، با همون قیمت قبلی، یعنی با این قیمت دیگه مانتو هم نمیدم، فقط این که اینجا خالیشه. عاشق اینم، این پروانه‌ایه، خیلی قشنگه به نظر من. مدل اینو خیلی من دوست دارم. بعدی اینه، اصلا قصد نداشتم اینو بهتون نشون بدم ولی قسمت شد که ببینید. بعدی اینه که اسمش یونیکورن بود، کاپشن یونیکورن. خدایی طراحی ها میبینید خیلی خاصن، خیلی خیلی زحمت داره این درست کردن این کاپشنای من طراحی کرده بودم. یکی از دلایلی که نتونستم ادامه بدم خاطر این بود که خیلی طراحیم خاص بود و هر کسی قبول نمیکرد که برای من تولیدش کنه. خودم واقعا وقتشو نداشتم
که بخوام اینا رو تولید کنم، که هم پیج اینستاشو بخوام بگردونم، هم بخوام خیاطی کنم، هم حالا بعضی وقتا هم یوتیوب ویدیو میذاشتم، واقعا وقت نمیکردم. یعنی حتما باید به خیاط میدادم. خیاطم خیاط خیلی خوبی بود ولی نشد که مثلا دیگه کار کنم. اگه خواستید میتونید به پیجم سفارش بدید. آیدی پیجم میذارم بالا. اینم خدایی خیلی قشنگه. اسم این طوله آفتابه. یوتیوبم ویدیو کوتاهشو گذاشتم. حالا بازم که پیج خدایی اینستام اطلاع رسانی میکنم، چون دیگه زمستونه و دیگه کاپشن احتیاج دارن و میتونم با قیمت خیلی پایین اینا رو بگیرم. این اولین مدلیه که دوختم و تصمیم گرفتم که این کار رو بندازم. یعنی تصمیمشو که داشتم این کار رو بندازم ولی الهام شد یعنی به من بقیه طرحام. این اولین طرحم بود ولی خودم اون سالی که این کاپشن رو دوختم با یه پارچه دیگه دوختم برای خودم. اینم که سریاست. اینم که همین جلیقه است که اینجا نقاشیشو داشتم میکشیدم که برای این میخوام دامن بدوزم. اینم خیلی بامزه است جلیقه. یه 2 تا هم بافت دارم. اینا هم با قیمت خیلی پایین و خیلی کاربردی هم هستن. و این چند تا چیزه که برای فروشه. اگه خواستید میتونید به پیج اینستام پیام بدید و بگید که کدوم مدل رو میخواید. توی پیج اینستام تمام مدل هم هست با ویدیوش، تمام مدل نیست. حالا اگه از اینجا دارید میرید اینستا اسکرین شات بگید کدوم میخواید. نمیدونم همش هست یا نه. الان میخوام پارچه هامو بذارم اینجا. البته همه پارچه هامو نیاوردم. اینو فکر کنم اشتباه دوخته بود خیاطم. اشتباه دوخته بود گذاشتم اینجا. اینا نخواست. پارچه ها رو گذاشته بودم توی انباری پدرم چون خودمون که انباری نداریم. گفتم نکنه اونجا پارچه هم خراب شد. من همه رو پلم کرده بودم. خب اونجا انباریشون برای مغازه است دیگه. کارگرا میرن داخل انباری و اینا. حالا حتما نمیدونستن تو چیه. باز کرده بودم پارچه ها رو ریخته بودم بیرون. من گفتم که بذار بیارم اینا خراب نشه. حداقل میمونه توی کمد خودم احتیاج میشه. کلی پارچه است. کلی پارچه نمیدونم چی کارشون کنم. پارچه هم میفروشم. علاوه بر این که لباس رو میفروشم پارچه هم میفروشم. میذارم بیرون. خدا شکر اینه کمتره. این 2 تا رنگ ازشون استفاده میکنم. من فکر میکنم تو این پلاستیک نخام کلا تو این بود. حالا باید برم بگردم انباری و ببینم نخام کجاست. پر نخ رو دوخ بود. الانم احتیاج داشتم چون میخواستم اینو بدوزم. همین که الان کشیدم و پارچه‌شو شستم. حالا یه دونه دیگه پارچه هست اون تاقه‌ایه. خیلی دوست داشتم اونم بیارم خونه چون اونجا خراب میشه به اونه. جا ندارم واقعا تو خونه. فقط همون یه دونه رو تاقه‌ای گرفته بودم. بقیه‌شو متری گرفته بودم. الگوهاشم کشیدم این دامنه رو چون میخوام با اون جلیقه بپوشم. الگوهاشو کشیدم که بریم با هم برش بزنیم. چیکار کنم همش میخواد بیاد رو سر من. خدا. مخمل برو پایین مخمل. تمام این چیزای پرشو میریزه رو سر من. خب من اینا رو برش زدم. مونده اون که پشم شیشه است چون قراره دامن زمستونی بدوزم و پشم شیشه داشته باشه و روش دوخ بره. چرا حالا اینطوری حرف میزنم و نمیدونم. مثل همون تقریبا
جلقم باشه. فکر کنم میذاره چالشیه برام، نمیدونم متوجه شدید یا نه. 2 بار کلا ارگو رو بریدم که سمت روشو با سمت پشتشو با هم دیگه بذارم رو هم دیگه و دوخ برم. همین دیگه. کلشو فیکس کردم، ولی چون اینجا یه برش هلالی داده بودم پشم شیشه نمیشد بهش بخوره. میبینید چطوری وای میساد. من مجبور شدم پشم شیشه رو از این یه تیکه ببرم و اینو جدا سنجاق بزنم. اینطوری موقع دخترم باید حواسم باشه دیگه. رو دخترشو میریم. یه مسافرت 2 روزه داریم میریم سرهنگ و کلی وسیله برداشتیم. اینجا نبینید چون تمام رخت خوابونو برداشتیم. تمام که نه، یه پتو، 2 تا دوشک، بالش. میخواستم بالش پتوی ویهونو بردارم. خوب شد هم برای شما گفتم. دیگه یه پتوی ویهان و بالش ویهان. یعنی ما برای این مسافرتی که مثلا چند روز است اینقدر وسایل هم نمیداریم که برای اونجا برداشتیم، چون اونجا میگن یعنی اونجا کلا هوا سرده دیگه، چون بالای کوهه. این هم من داشتم یا فیلمی چیزی بخوام بگیرم، بعد به خاطر همین وسایلمون زیاد شد. یه بریم. امید آماده ای؟ خیلی گرممه. خوبه گفت اومدم امید ولاگ بگیرم. خب گفتم پتو برداشتیم، بالش برداشتیم، یهو یادم افتاد پتو بالش بیان من نداشتم. یه وایسادیم منتظر دوستامون. من دیروز این دامنه رو دوختم دیگه، براتون نپوشیدم چون دیگه انقدر خونه به هم ریخته بود. فقط رفتم خونه رو تمیز کردم دیگه، شو ساعت 8 شب. حالا برگشتم حتما براتون میپوشم، استایل میکنم ببینید چقدر قشنگ شد. خیلی باحال شد. کل پشت دامن رو من زیپ دادم از بالا تا پایین. خیلی باحال شد. اول تا نصفه دادم، بعد دیدم زیپم دقیقاً تا قد دامنم هست. گفتم بذار تا پایین بدم فکر کنم باحال شه. خیلی کلا جالب شد. حالا بعداً براتون استایل میکنم نشون میدم.
بریم حالا دوستامون کی میرسن. نیم ساعت 45 دقیقه است منتظر شدیم. الان نیومدم. مقصد سرعین و بریم دوستامون کجا که بریم پیششون دیگه. اینجا جاییه که اجاره کردیم. این بیرون مردا با بچه ها رفتن استخر آب، ما رفتیم دیگه خانوما به بر خودمون میریم بیرون پیاده ببینیم چه خبره بیرون. اومدیم سره فروغ رو سرشو گذاشت. فروغ به خاطر همه ما رو میگیرن به خاطر میگم بگید من شال دارم. نه میگه من با اینا نیستم. آره تو انزلی دخترمون گشتشون نگه داشت من خواهم فقط کردیم. وای من با اینا نیستم. من این هتل اومدم ماندگار. مزه کشک میگیرد. آره نه هم چرا؟ انگار که دور رو رفتم رو باز گذاشتم گرمش کرد. آره دیگه تو هم که گفت انتظار یه دونه نعناداری مثلا، ولی اینجا دوره دیگه قشنگه. اینجا کنافه سفارش دادیم، این با بستنیه، این با سرشیر. ببینیم کدوم خوشمزه تره. اومدیم باقلوا بخوریم و این لیوان چکه میبره و هیچ پیگیری نمیکنه، همینجوری چکه میکنه این لیوان. هم پیگیری کنیم، اعتراض هم میکنیم، اعتراض وارد کردم گفتن یکی در نور سوراخ مسئولی لطفا پیگیری کنن. اینا 50 تومن گرفتن، من لیوان سوراخ کردم. خیلی خوشمزه است کنافش با سرشیر، خیلی خوشمزه است. الان شوهرم میاد اینجا قیامت بیچاره.
پیاده روی بعد شام 14 نفری. ماشاءالله ماشاءالله. بزنم تخته. سلام دوباره. ما برگشتیم چند روز پیش از سر این و من مابین براتون ولاگ گرفتم ولی دیگه نذاشتم ولاگو، چون که دیدم به هیچ نتیجه‌ای نرسیدم. گفتم بذار خیلی ویدیو طولانی میشه اون یه تیکه رو نذارم. رفتم برای اون دامنی که دوختم دنبال بوت و هیچ بوتی پیدا نکردم که مناسب دامن من باشه و نخریدم، به خاطر اینکه می‌خواستم برای شما استایلش کنم و نشونش بدم و خودم هم گفتم دوست داشتم یعنی بخرم، چون هیچ بوت پاشنه دار شیکی نداشتم، مثلا جدیدن نگرفته بودم. الان گفتم آماده شم باهاتون استایل کنم دامنو با همین بوتی که دارم، یعنی یه دونه بوت تیره دارم، یه دونه دیگه هم دارم و جیرم هست اتفاقا. الان که جیر موده، جیر مشکیه، ولی اصلا فکر نمی کنم که بیاد با این تیپم. اول خود دامنمو نشونتون میدم. این خود دامنمه، خیلی بامزه شده. خیلی پشتشو ببینید، سر تا سری زیپ دادم پشتشو، زیپشو دوختم تا نصفه، بعد یهویی زیپشو آوردم تا پایین، دیدم این زیپ دقیقاً اندازه قد دامنمه. گفتم بذار تا پایین بدم ببینم چه شکلی میشه. خیلی باحال شد، چون خودم تا جایی ندیده بودم زیپ دامن تا پایین بدن. خودم این ایده رو اجرا کردم و خیلی خوشم اومد. حالا براتون الان میپوشم. جای کمربندم دادم اینجا که اگه وقت خواستم با کمربند ببندم و اینکه همین دیگه. راستش اینو می‌خواستم با جلیقه خودش بپوشم. میدونید جلیقه بود که بهتون نشون دادم اول ویدیو، می‌خواستم با اون بپوشم ولی اصلا با جلیقه‌اش خوب نشد. الان یه دور براتون میپوشم. ببینید این جلیقه‌شه. اینو در بیارم. وای خیلی بد میشه فکر میکنم با جلیقه‌اش. خیلی یکی از دلایلش اینه که جلیقه‌اش بلنده تا مثلا تا خط باسنم هست، به خاطر همین خوب نمیشه. این باید یه چیز کوتاه بپوشیم. حالا یه بارونی کوتاه دارم، الان میام میپوشم ببینم چه شکلی میشه. بعد الان کفشم هم بپوشم. این کفشو 2 سال پیش گرفتم، نمیدونم مثلا باهاش میاد یا نه. خیلی هم بلنده. خیلی گرممه. پنجره رو باز کنم. بعدم نشد. برم عقب. بعدم نشد ولی نمیدونم دوختای اینجا معلومه یا نه. دوختای هلالی دادم، حالا از نزدیک بهتون نشون میدم. برای روسری نه که دیگه کسی روسری نمیذاره، ولی بالاخره زمستونه. این روسری خودمو گفتم بذارم ببینم چه شکلی میشه. اتفاقا خیلی هم بامزه میشه. این از روسری، اینم از کیف که حالا یا اینطوری دستم میگیرم و خیلی بامزه شد. خیلی خوشم اومد. یا اینطوری یا حالا یه وری. اینطوری. چطور شدم؟ از 1 تا 10 بهم چند میدید؟ ببینید دوخت دامنم این خطای روشو من فکر کردم یه تیکشو فیلم گرفتم، حالا نزده بودم فیلم بگیره، دستم رو دکمه استارتش نخورده بود، فیلم نگرفته بوده. دوختای روشو داشتم میدوختم. اینا رو همه رو با خطکش اندازه زدم و خط کشیدم با خودکار حرارتی سفید، چون دیگه پارچم مشکه، با خودکار حرارتی رنگای دیگه نمیتونستم کار کنم. سفید کشیدم و رو همشون رو دوخت رفتم. روزی که من پشم شیشه‌شو
بریدم و خطاشو کشیدم و دوختم، 1 روز کامل ازم زمان برد فقط این کار. و روز بعدش هم که دیگه زیپ پشت دامنو دادم و به هم وصلشون کردم و داخل کار که داخلشو دقیقا از پارچه خودش دادم، اینو جدا دوختم، اینم که رو دوختاشو رفتم، بعد از پایین و از کمر به هم دیگه وصل کردم و نوار ریب هم که دیدید درست کردم با نوار ریب ساز و پایینشو از خود پارچه نوار اینطوری دادم که به هم دیگه فیکس شه و خیلی تیپ باحالی شد. حالا اگه امروز سرد بود حتما این تیپو میذارم بیرم بیرون، چون می‌خواستم با خواهرم قرار داشتم برم بیرون و الان که آفتابیه، الانم دارم عرق میکنم، ولی خیلی خوشم اومد، خیلی تیپ بامزه‌ای شد. وای خیلی خوشم اومد. حالا برم یه دونه بارونی من بیارم باش بپوشم ببینم چه شکلی میشه. اگه مثلا خیلی سرد شد، چون دیگه نمیخوام برای این فکر رویه بکنم. با اینم باحال شد. اصلا احساس میکنم این استایل، بگو دیگه، به هم دیگه نشست، اینطوری میتونم بگم و خیلی خوشم آمد. اصلا شاید دیگه چیزم نگیرم بود. عاشقش شدم، عاشق این تیپم شدم. خیلی جالب شد. خیلی ممنون که لایک میکنید، سابسکرایب میکنید و کامنت خیلی محبت آمیز میذارید. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.